تیمور بختیار از مشهورترین نظامیان دربار پهلوی و اولین رئیس ساواک در زمان محمد رضا شاه بود. بختیار که تو دوره پهلوی به قدرت زیادی دست پیدا کرده بود و عملاً به فرد دوم مملکت تبدیل شده بود، به مرور با شاه اختلاف نظر اساسی پیدا کرد و تلاش کرد محمد رضا شاه رو سرنگون کنه و خودش به جای اون به قدرت برسه. بختیار برای سرنگونی حکومت محمد رضا شاه به عراق رفت و از دولت این کشور کمک گرفت و سرانجام در سال 1349 در دیاله عراق ترور شد. به راستی تیمور بختیار کی بود و چی شد که از مقام ریاست ساواک به مبارزی علیه رژیم پهلوی تبدیل شد؟ قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. تیمور بختیار سال 1293 و در بحبوحه جنگ جهانی اول توی شهر کرد به دنیا آمد. خانواده بختیار از خانهای معروف بختیاری بودند. پدرش فتحعلی خان سردار معظم 2 دوره نماینده مجلس شورای ملی بود. توی اون زمان بختیاری‌ها در سیاست ایران خیلی تاثیرگذار بودند. ثریا اسفندیاری بختیاری و شاپور بختیار هر دو از عموزادگان تیمور بودند. تیمور تحصیلاتش رو تا مقطع سیکل در اصفهان گذروند و بعد همراه با پسرعمو شاپور بختیار برای ادامه تحصیل به بیروت رفت و از اونجا راهی فرانسه شد و تو مدرسه نظامی سنسیر مشغول تحصیل شد. تیمور این مدرسه رو با درجه صدفان دوم به پایان رسوند و به ایران برگشت و از آکادمی نظامی تهران فارغ التحصیل شد. بختیار توی این زمان برای ادامه خدمت به زاهدان منتقل شد. همزمان با جنگ جهانی دوم به اصفهان رفت و با درجه سروانی به تهران برگشت و به فرماندهی هنگ رسید. اون اولین قدم‌های شهرت رو تو سال 1325 با آزاد کردن آذربایجان از دست جعفر پیشوری برداشت. پیشوری با کمک حزب کمونیست شوروی به دنبال خودمختاری آذربایجان بود. همه نیروهای دولتی که تا قبل از بختیار به آذربایجان فرستاده شده بودند همگی شکست خورده بودند و این بختیار بود که تونست قائله آذربایجان رو به نفع محمد رضا شاه تموم کنه. بختیار بعد از این وارد دانشگاه جنگ شد و دوره دافوس رو گذروند و به گارد شاهنشاهی منتقل و به عنوان رئیس ستاد گارد شاهنشاهی مشغول به کار شد. ولی اتفاقی که توی زندگیش تأثیر خیلی زیادی داشت ازدواج محمد رضا شاه با ثریا اسفندیاری دخترعموی تیمور بود. حسین فردوس در این رابطه توی کتاب خاطراتش نوشته بعد از این ازدواج او حتی به مهمونی‌های دربار هم دعوت می‌شد و جایگاهی خاص پیش شاه پیدا کرد. اتفاق دیگه‌ای که باعث شهرت بیشتر تیمور شد دفع قائله ابوالقاسم بختیاری فرماندار 4 محال و بختیاری بود که تو اون نواحی دست به شورش زده بود. بختیار به دستور دکتر مصدق نخست وزیر وقت برای این کار انتخاب شد و بعد از دفع قائله به حدی توی کل کشور شهرت پیدا کرد که مجله تهران مصور گزارش مفصلی درباره اون چاپ کرد. موفقیتش توی این مأموریت باعث شد تا دکتر مصدق بختیار رو تو سال 1332 به سمت فرماندهی تیپ نظامی کرمانشاه و همزمان به عنوان فرماندار نظامی 4 محال و بختیاری منصوب کنه و تا زمان کودتای 28 مرداد توی این سمت باقی موند. ولی گفته شده که توی 28 مرداد بختیار حامی شاه شد و تصمیم گرفت که به نفع دربار وارد صحنه بشه و حکم محکومیت مصدق رو خود بختیار امضا کرد. بعد از این ماجرا بختیار از جمله افسرانی بود که ارتقای درجه گرفت و سرتیپ شد و همزمان فرماندهی لشکر 2 زرهی و فرماندهی نظامی تهران هم به اون سپرده شد. توی این مقام جدید بختیار دست به سرکوب شدید مخالفان زد و از جمله اقداماتش دستگیری سید حسن فاطمی، اعضای شاخه نظامی حزب توده، نواب صفوی و بقیه اعضای فداییان اسلام بود.
بعد از اون که محمد رضا شاه تصمیم گرفت تا سازمان اطلاعات و امنیت کشور رو تشکیل بده، برای تأسیس و ریاست این سازمان گزینه‌ای بهتر از تیمور بختیار نبود و اینطور بود که در اسفند ماه سال 1335 تیمور بختیار برای تأسیس ساواک انتخاب شد و حدود 4 سال توی این سمت موند. قدرت طلبی بختیار توی این مقام اونو به دومین مرد قدرتمند ایران تبدیل کرد. اون تو سال 1339 تونست درجه سپهبدی بگیره و با توجه به روحیه جاه طلبی که داشت، رئیس ساواک بودن براش کافی نبود و برای به دست آوردن مقام نخست وزیری تلاش میکرد. اون برای رسیدن به خواستش تلاش میکرد تا با آمریکایی‌ها وارد مذاکره بشه و وقتی که در بهمن ماه 1339 شاه بختیار رو مأمور گفتگو و گرفتن کمک نظامی از آمریکا کرد، اون فرصت رو غنیمت دونست. تو سفر بختیار به آمریکا، اون علاوه بر رسوندن پیام شاه به کندی، رئیس جمهور وقت آمریکا، درباره موضوع دیگه‌ای هم صحبت کرد که اون موضوع کودتا علیه محمد رضا شاه و در دست گرفتن حکومت بود. پیشنهادی که مورد قبول آمریکایی‌ها قرار نگرفت و موضوع رو به اطلاع شاه رسوندن و همین مسئله زمینه رو برای برکناری بختیار آماده کرد. بلافاصله بعد از برگشتن بختیار به ایران، اون از ساواک کنار گذاشته شد و خب طبیعی بود که بعد از برکناری ساواک به کارها و فعالیت‌هاش نظارت می‌کرد. نقل شده که بختیار در مهمونی‌ها و محافل نمایندگان سیاسی بعضی از کشورهای خارجی شرکت می‌کرد و توی این ملاقات‌ها از دولت انتقاد می‌کرد. اون در سال 1340 از ایران تبعید شد و کشور رو به مقصد روم ترک کرد و مدتی هم عازم سوئیس و ژنو شد. بعد از مدتی موندن توی ژنو، توی سال 1341 بازنشستگی اون رسما اعلام شد. بختیار که میدونست دیگه توی ساختار سیاسی ایران جایی نداره، به مخالفت با حکومت پهلوی مشغول شد و با کمک ارتباطاتی که از زمان کار توی ساواک به دست آورده بود، با مخالفان شاه توی اروپا، عراق و لبنان ارتباط برقرار کرد. بعد از این ماجراها بختیار به لبنان رفت و در اونجا به خاطر حمل اسلحه غیر مجاز دستگیر و به 9 ماه زندان محکوم شد. توی این مدت دولت ایران تلاش کرد تا بتونه اون رو به کشور برگردونه، ولی تلاش‌ها به نتیجه نرسید، چون بختیار تونسته بود حمایت تعدادی از سیاستمداران لبنانی و عربی رو جلب بکنه و با درخواست اقامت از دولت عراق بعد از آزادی از زندان به عراق رفت. اون توی اردیبهشت 1348 با تشریفات زیاد وارد بغداد شد و توی قصر سابق نوری سعید، سیاستمدار عراقی، ساکن شد و همه این مسائل باعث تنش در روابط ایران با لبنان و عراق شد. حدود 1 ماه بعد از ورود بختیار به عراق، دولت ایران لایحه ضبط و مصادره همه اموال و دارایی‌های بختیار رو به مجلس سنا فرستاد و مجلس سنا هم فوراً اون رو تایید کرد و برای تایید نهایی به مجلس شورای ملی فرستاده و تصویب شد. تو همون سال دولت ایران پرونده سپهبد تیمور بختیار رو به اتهام خیانت به میهن به دادرسی ارتش فرستاد و در روز 31 شهریور سال 1348 دادگاهی نظامی بختیار رو غیاباً به اعدام محکوم کرد. بختیار 1 سال بعد، یعنی در مرداد ماه سال 1349 در شکارگاهی نزدیک بغداد هدف گلوله قرار گرفت که بعد از زخمی شدن مدتی توی بیمارستان الرشید بغداد بستری شد و گرچه به نظر می رسید که در حال بهبودیه، ولی به خاطر عفونت شدید در 25 مرداد 49 از دنیا رفت. در شهریور ماه سال 1349 شبونه به دستور دولت عراق جنازه را از سردخونه به نجف منتقل کردن و توی صحن حرم علی ابن ابی طالب به خاک سپردن. بختیار در طول دوران زندگیش 3 بار ازدواج کرد. اولین همسر شیران خانم دختر یکی از قدرتمندترین سران ایل بختیاری یعنی سردار ظفر بختیاری بود. همسر دوم بختیار قدرت خانم
همسر سرهنگ یمینی بود که بختیار دلباختش شد و در نهایت هم طلاقش رو گرفت و باهاش ازدواج کرد. آخرین همسر بختیار پوران، خواننده قدیمی ایرانی بود که پوران بعد از حاشیه‌های زیاد از همسرش عباس شاپوری جدا شد و به ازدواج بختیار در اومد. ازدواج پوران و تیمور بختیار خودش داستان جذابه که توی این ویدیو نمی گنجه. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.